تلاش بود که این کار رو بکنه. از اون برم رایزنی داشت که آقا اگه میشه اینها رو تو این موقعیتی که 40,000 نفر ورزشگاه هستن مثلا جا به جایی انجام بشه، که خب هیچ واقعا مانعی هم برای برگزاری نیست، دوستان میتونن تصاویرش رو ببینن. و من خواهش میکنم از جامعه ورزش، از تصمیم گیری های درود به شما همیهنان عزیز، بازم برگشتیم با یه برنامه دیگه در خدمت شما خوبان هستیم. و اما جلیل محبی از طراحان طرح حجاب در مورد هدف قرار دادن سبک زندگی مردم صحبت‌هایی کرده که به نظرم بشنوین خوبه، شاید بالاخره شما مردم بیدار بشین و در برابر ظلم این دیکتاتورا وایسین و از حق خودتون دفاع کنین. ببینید، در یک حکومت سکولار دموکرات، حکومت حق دخالت در سبک زندگی مردم رو نداره و نخواهد داشت. ولی ببینین این جلیل محبی بی شرف چی داره میگه. 1.3 میلیون نفر مشمول تعریف برداشتن روسری یا بدپوششی میشن. توی لایحه‌ای که دولت داده جزای نقدی اینقدر پایینه، شما میتونی چرتکه بندازی بگی که من چقدر میخوام در سال پول اینو بدم، پولشو میدم. ولی این چقدر بود؟ 3 میلیون، 3 میلیون یا جزای نقدی درجه 8. شما میتونی چرتکه بندازی بگی این کار انجام میدم. ولی وقتی که 24 میلیونه و همه مجازات ها الان 24 میلیون، همه مجازات جرائم با هم جمع میشن، قاعده تعدد جاری نیست. یعنی اگر دو تا عکس در یه روز گرفته بشه دو تا جریمه است، سه تا جریمه است. و اگر شما اولیو بپردازی، جزای نقدی اولو بپردازی، دومو بپردازی، به پنجمی که رسید دیگه حبس داره. تو نمیتونی سبک زندگی تو بر اساس اون قرار بدی، چون دیگه تو ترویج کننده ای. یه جواب نقضی هم بدم. جواب نقضیش هم این هست که شما کلن چند تا مجازات میتونی توی یک نظام اجتماعی تحمیل کنی؟ مجازات های ایناست: اعدام، حبس، محرومیت از حقوق اجتماعی، جزای نقدی. ما هم یه دونه مجازات اضافه داریم به نام شلاق. من از شما به عنوان یک شهروند سوال میکنم، یه آقای شهروند، اگر شما سیاست گذار بودی و مجبور بودی یکی از اینا رو انتخاب بکنی، کدوم انتخاب میکردی؟ به شرطی که میخواستی بازدارنده باشی. اعدام میکردی؟ یه مجاز خوب نمیکردی. شلاق میزدی؟ الان یه دی پیشنهاد میکنم میگن شلاق بزنین. خب توی این شرایط که هیچ آدم عاقلی هم چه پیشنهادی نمیده. محرومیت از حقوق اجتماعی و خدمات عمومی رایگان میدادی، نتیجهش میشه اینکه برید غسالخونه در واقع مرده بشورید. داریم دیگه، الان محرومیت از حقوق اجتماعی داریم، خدمات عمومی رایگان هم داریم. مثلا یکی پیشنهاد میکرد که اجازه ندیم اینا کنکور شرکت کنن. من گفتم که این فرد اگه کنکورم شرکت میکرد احتمالاً قبول نمیشد، ولی تو یه بار اینا کنکور محروم کنی، تا 80 سالگی میگه که من. و اما بالاخره خیلی ها شروع کردن به واکنش نشون دادن به ترک زمین تیم الاتحاد به خاطر وجود تندیس منحوس قاسم سلیمانی. مدیر عامل مزدور سپاهان گفته که هیچ تیمی حق نداره برای خودش حکم صادر کنه، اینکه هر کشوری از استقلال خودش برخورداره و اینا خیلی غلط کردن که ول کردن رفتن. ما دوست داشتیم سال هاست که این تندیس ها هست. و حالا خودتون صحبت کامل این مدیرعامل مزدور سپاهان رو گوش بدیم ببینید چی میگه. علت حضور پیدا نکردن تیم الاتحاد در زمین مسابقه از طرف این باشگاه اعلام شد. با ما که خب طبیعتاً هیچ گونه صحبت مستقیمی این عزیزان نداشتن. آنچه که بود، ما از طریق ناظر مسابقه یا مسئول برگزاری مسابقه شنیدیم که اونها به یکی دو طراحی یا المان هایی که در ورزشگاه بیش از 2 سال یا 3 سال هست قرار داره و بارها هم توسط نمایندگان مختلف AFC، فدراسیون، سازمان لیگ و مجوز حرفه‌ای که به خصوص از خارج کشور تشریف میارن دیده شده بود، بازدید شده بود و هیچ نقطه ایراد و ابهامی نبود، بر اون انگشت گذاشته بودن که ما این رو معتقد هستیم این خارج از
اراده و ید یک تیم هست. یعنی این حرف شما تایید میکنه اون چیزی که آقای ساکدون چیزی که در فضای مجازی منتشر شده این رو تایید میکنه که اونها میخواستن سردیس سردار سلیمانی برداشته بشه؟ من تاکید میکنم که اولا اون در اون ورزشگاه سه سردیس و تندیس وجود داره که بیش از دو سال هست که اونجا هست. سردیس استاد محمود حریری بنیانگذار باشگاه فولاد مبارکه سپاهان، سردیس امیر کبیر فوتبال ایران استاد محمود یاوری و سردیس قهرمان ملی کشورمون حاج قاسم سلیمانی در اونجا هست. در هیچ جایی قرار گرفته که هیچ مانعی و مشکلی برای بازی‌ها و مسابقات نبوده و بارها ده‌ها و صدها بار در این ورزشگاه مسابقه ای صورت گرفته و لذا این چیزی که یه مرتبه بدون اینکه در جلسه یه روز قبل هماهنگی مسابقه مطرح بشه یه مرتبه مطرح میشه و حتی شب قبل در کنار همین سردیس ها و در همین ورزشگاه تیم محترم الاتحاد تمرین میکنه و تصاویرش رو همه در اختیار دارن، این بسیار غیر قابل قبول و تعجب آور بود. سوال آخر آقای ساکت، ناظر مسابقه میخواست که با درخواست باشگاه الاتحاد همچنان بازی رو برگزار کنه دیگه، درسته؟ به هر حال اوشون در تلاش بود که این کار رو بکنه و از اون برم رایزنی داشت که آقا اگه میشه اینها رو تو این موقعیتی که 40,000 نفر ورزشگاه هستن مثلا جا به جایی انجام بشه که خب هیچ واقعا مانعی هم برای برگزاری نیست، دوستان میتونن تصاویرش رو ببینن و من خواهش میکنم از جامعه ورزش از تصمیم گیری ها یا اظهار نظرهای شتاب زده خودداری بکنن. بالاخره قیادت و سیادت و استقلال هر کشوری وفق استانداردهای بین المللی جلو میره. اگر هم در حوزه ورزش تخلفی وجود احتمالی وجود داشته باشه ناظر مسابقه اونا منعکس میکنه و بعد اونجا رسیدگی میشه در کنفدراسیون فوتبال آسیا. این نیست که کسی یا فردی یا تیمی بتونه رأساً ورود بکنه و خودش بتونه حکم صادر کنه یا درخواست اقدامی رو بکنه. این طبیعیه که ما پیگیرش خواهیم بود و به جهت ترک ورزشگاه توسط این تیم محترم پیگیریمون رو میکنیم. همین جا هم یادآوری میکنم که با همون استانداردهایی که این تیم وارد ورزشگاه و وارد اصفهان شدن با همون استانداردها تا فرودگاه اصفهان این تیم بدرقه شد و آرزوی سفری توام با سلامتی رو براشون. ساس میدونین چیه؟ خب حالا فکرش کنین دولت فرانسه بابت هجوم ساسها به فرانسه جلسه اضطراری تشکیل داده. دولت فرانسه تو 11 مهر اعلام کرده که با هدف بررسی گزارش‌های متعدد از وجود ساس تو این کشور در هفته جاری مجبور شده جلسه اضطراری برگزار کنه. ساس فکرش کن یه موجود به این ریزی باعث بحران توی کشور شده. ساس در حدود دهه 1950 میلادی تا حدودی از زندگی روزمره انسان‌ها رو حذف شده بود، اما در دهه‌های اخیر در نتیجه افزایش تراکم جمعیت دوباره برگشته. به گزارش فرانس 24 وجود ساس در فرانسه برای سلامت عمومی یک تهدید به شمار میره. اگه یادتون باشه یه چند هفته پیش اومدن یه شوخی‌هایی با همین ساس و شبکه‌های اجتماعی آوردن، اما واقعا الان انقدر بحث برانگیز شده که تبدیل شده به یک چالش. حتی گفتن که این ساس‌ها تو واگن‌های قطار، محیط‌های مترو و حتی سینماها هم پر شده. مقامات هشدار دادن که این حشرات خونخوار واقعا میتونن از هر طریقی و به راحتی وارد خونه و زندگی و اون رخت خوابای شما بشن. همزمان با تعطیلی چند روزه دو مدرسه در مارسی و لیون، برخی شرکت ها با پیشنهاد دریافت هزینه های گزاف مثلا 2-3 هزار یورو تبلیغات کرده بودن که ما میتونیم خونه هاتون رو اساس پاک کنیم، ولی دولت گفت مواظب باشین اینا دارن سوء استفاده میکنن ازتون. در هر صورت ساس اینقدر ریز میتونه بحران بشه برای یک کشور، پس دیگه از قدرت مردمی واقعا دولت ها حق دارن بترسن. با تو هستم هموطن، وقتی ساس میتونه برای یک کشور بحران ساز بشه اتحاد ما مردم هم قطعا میتونه آخوندو به وحشت بندازه.
همراه عزیز یار همیشگی سپاسگزارم که تا پایان این برنامه با ما همراه بودین. حتما ویدیو رو لایک کنین چون از این طریق میتونین از ما حمایت کنین و اون زنگوله رو بزنین که هر وقت ما برنامه جدید تهیه میکنیم شما با خبر بشین. و اما هموطن، تو میتونی خبرنگار ما باشی. چجوری؟ خیلی ساده، این ویدیو رو برای دیگر دوستانتون به اشتراک بذارین. بدرود. دوستان عزیز، تیم ما برای تهیه ویدیوهای این کانال زحمات زیادی رو متحمل شدن. اگه محتوای ما رو میپسندید، لطفاً برای حمایت از ما کانالمون رو سابسکرایب و روی زنگوله کلیک کنید.